درود دوستان نازنینم، یاشار هستم و شما چنل آرتمیاش تریدر رو دارید می‌بینید. به دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس خوش آمدید. امیدوارم از هر جای این کره خاکی آبی رنگ تصویر منو می‌بینید حال دلتون عالی باشه و از نعمت سلامتی برخوردار باشید. و اگر احیانا دل مشغولی، نگرانی تو دلتون هست، از خدای مهربون میخوام در کوتاه‌ترین زمان ممکن این نگرانی رو از دلتون بیرون بکنه، چرا که شما شایسته آرامش تو دل و قلب مهربونتون هستین که دل و جانتون بهش نیاز داره. خب دوستان گلم، نوبتی هم باشه نوبت تحلیل همستر کمبات دوست داشتنی. خب شاید نگیم دوست داشتنی به خاطر اینکه بعد 6 ماه واقعا همه دوستان رو ناامید کرد و با اون تعداد سکه‌ای که در اختیار دوستان قرار داد مارکت کپ بدی نگرفت، ولی تعداد سکه‌ای که در اختیار دوستان قرار داد بسیار نسبت به اون چیزی که در واقع ماین کرده بودن اصلا غیر قابل مقایسه بود. دیگه 500 تا، 1000 تا، 2000 تا، 3000 تا در بهترین حالت شاید 10000 تا سکه داده بشه و این خیلی 10000 تا سکهش الان حدود $40 مثلا قیمتشه که اونم تعداد خیلی کمی از افراد به این اعداد رسیدن. بریم ببینیم وضعیتش به چه صورته. خب همستر کمبات رتبه 181 در واقع کوین مارکت کپ هستش. خب تونسته به بایننس را پیدا بکنه. این نقطه خیلی مهمیه. دارید میبینید دیگه صرافی بای بیت، اوکی ایکس، گیت آی او، بیت فینیکس و کوکوین، ام اکس سی، بیت گت، اکثر صرافی نام توی رنک صرافی کوین مارکت کپ لیست هستش. تغییرات قیمتی توی 7 روز گذشته خب دارید میبینید که نسبت به متوسط قیمت تقریبا 10% کاهش قیمت رو داشتیم. توی یک روز گذشته ما تقریبا 1-2% افزایش قیمت داشتیم، با توجه به اینکه بازار داره یک مقدار کم کم یک نشونای حرکتی خودش داره به خودش نشون میده. توتال ساپلایش که قبلا اعلام کرده بودیم 100 میلیارد تعداد سکه‌شه و 64 میلیاردش الان در گردش هستش و امیدوارم بقیه سکه‌اش آزادسازی نشه که بشه کاهش قیمت اتفاق بیفته. all the time high یعنی بهترین قیمتی که داشته 1 سنت بوده که نسبت به اون 57% ما کاهش قیمت داشتیم. اوکی 57% کاهش قیمت داشتیم. all the time low یعنی کمترین قیمتی که داشته 2037 بوده که نسبت به اون 11% افزایش قیمت داشته. دوستانی که توی انجمن تخصصی ایردراپ ایران عضون و ما این انجمن ساختیم که بچه‌ها اطلاعات بدیم و کمک بکنیم از هر نظر من اگه یادتون باشه موقعی که همستر شروع شد بهتون گفتم دوستان نگران تحلیل و قیمت چارت که کی بخریم و کی بفروشیم نباشید. من سعی میکنم هر ارزی لیست بشه تحلیلشو براتون میذارم و تا الانم سعی کردم به قولم در واقع قولمو عملی بکنم و هر چارتی که لیست شده تحلیلشو براتون گذاشتم و خوشبختانه تحلیل‌ها تقریبا 90% موقع دقیقاً درست بوده. الان هم برای اولین بار می‌خوایم همستر رو مورد بررسی قرار بدیم، ببینیم چارتش در چه وضعیتیه. هرچند همونجوری که بهتون گفتم هنوز چارت پختگی خاص خودش رو نداره، فقط ما تو تایم فریم پایین داریم می‌بینیم چه خبره و خیلی از دقت خیلی زیادی برخوردار نیستش. اما بریم روی چارت ببینیم که چی میتونیم روی چارت ببینیم و چه اتفاقی برای چارت افتاده و چی میتونه باشه. همونجوری که بهتون گفتم بچه‌هایی که توی انجمن تخصصی ایردراپ ایران عضون و دوستانی که دوستان عضو بشن من لینکش رو توی توضیحات قرار میدم یا به آرتمیاش تریدر 1 پی ام بدید من شما رو عضو میکنم اونجا داخل گروه و گروه رو خیلی موقع باز میکنم و با دوستان صحبت میکنیم، رفع اشکال داریم، پیشنهادی، صحبتی، مشکلی تو دنیای کریپتوکارنسی، هر اتفاقی، کلاهبرداریایی که میشه رو اعلام میکنیم. همه جوره سعی میکنیم به مردم توی این ایردراپ کمک بکنیم. یعنی منظورم این انجمن ایردراپ، بحث در مورد همه چیز هست، در مورد سرمایه‌گذاری هست، در مورد همه چی هست. خب من دیشب پریشب فکر کنم یه ویدیویی پخش کردم در مورد کسب درآمد دلاری تضمینی. حتما این ویدیو رو ببینید، دیدگاهتون رو عوض خواهد کرد. ما قراره مسیری رو شروع بکنیم تو دنیای کسب درآمد دلاری که نه نیاز به سرمایه داشته باشه نه نیاز به مهارت خاصی داشته باشه، چون میدونید که توی ایران تنها راه مبارزه با این افزایش نرخ ارز و عقب موندن از تورم داشتن درآمد دلاریه.
خب اکثر راه‌های کسب درآمد دلاری نیاز به مهارت دارن. همین ترید کردن واقعا یک مهارت بسیار خاصی نیاز داره که اونم ما داریم رایگان به بچه‌ها آموزش میدیم. اما یه مسیر من رو در وایسی با کسی ندارم، نه دوره فروشم نه سیگنال فروشم. مسیر سختیه واقعا و خیلی‌ها شاید شرایطی نداشته باشن، وقتشو نداشته باشن. شما باید حداقل 3 سال و نیم وقت بذاری که بتونی یاد بگیری. تازه ویدیو مایندست ترید که چند روز پیش فکر کنم دیشب نه پریشب من آپلود کردم، اون لینک هم براتون قرار میدم. در مورد رازهای دنیای ترید کردن اونجا من توضیح دادم و برای اولین بار توی فضای مجازی اینو گذاشتم که آقا مایندستتون رو نسبت به ترید عوض بکنید. اگه میخواید تریدر موفق باشید، اون چیزی که داخل این ویدیو گفته شده بسیار بسیار مهمه. لینکش این بالا قرار میدم، داخل توضیحات هم قرار میدم. حتما بهش توجه بکنید که میتونه بسیار مفید باشه براتون. پس بنابراین کسب درآمد دلاری واقعا یه مسیر سختیه، اما خوشبختانه خبر خوب اینه که همونجوری که تو ویدیو قبلی هم گفتم قراره مسیری رو تو پلتفرم بلاک چین آموزش بدیم که بتونه تغییر بده زندگیتون رو، بدون سرمایه، بدون هیچ مهارت خاصی بتونید کسب درآمد بکنید. اونم واقعا درآمدی که نسبت به زمانی که میذارید بسیار بسیار مرغوب صرفه خواهد بود. اگه دوست داری تو این چالش کسب درآمد دلاری با من همراه باشی، کانال رو سابسکرایب بکن. مطمئناً ضرر نخواهی کرد و میتونه یک تغییر بزرگی تو زندگیتون ایجاد بکنید. اما بریم سراغ خود چارت ببینیم که چه اتفاقی افتاده. ببینید دوستان، خیلی چارت شبیه داگزه، خیلی چارت شبیه داگز شده. معمولا این اتفاق برای اکثر، شما برید پپی که اون هم رشد کرد رو ببینید، همین اتفاق براش افتاده. معمولا بعد لیست شدن و اون خب حالا همستر اومد یه مقدار، خب همه توکناشون رو در اختیار دوستان قرار نداد، تأثیر آنچنانی نداشته. اما از اون موقعی که لیست شده، خب اون فشار فروشی که اتفاق افتاده و تازه اون اتفاق بدی هم که با توجه به اینکه تعداد سکه‌های خیلی کمی هم داده، مردم واقعا خسته شدن، گفتن بذار اصلا اینو بفروشیم بریم دنبال کار زندگیمون. این اتفاق افتاد واقعا و همه زده شدن. این فشار فروش اتفاق افتاده. من فکر میکنم اگه بخواد بریزه، بچه‌هایی که تو انجمن ایردراپ ایران بودن، قیمت موقعی که اینجا بود، یعنی تقریبا موقع لیست شدن، دقیقاً موقع لیست شدن، ما به صورت لایو گفتم دوستان مطمئنا قیمت محدوده 4 رو میبینه. اونایی که توی انجمن ایردراپ ایران هستن توی کامنت ها تایید بفرمایید. من گفتم محدوده 4 رو میبینه. اگه بخواید خرید بکنید سعی کنید که تو محدوده 4 خرید بکنید. یعنی الان دقیقاً محدوده 4 هست قیمت، هرچند که قیمت 37 هم دید، ولی خب به محدوده 4 بسیار نزدیکه. بسیار قابل پیش بینی بود که این قیمت ها دیده بشه. هنوز اون کف سازی که من مد نظرم هست اتفاق نیفتاده. ببینید این محدوده‌های قرمز رنگی که من کشیدم محدوده‌های عرضه هستن، محدوده‌ای هستن که قیمت به همه این محدوده‌ها واکنش خواهد داشت. اوکی، که هر کدوم از اینا بشکنه تا سطح بعدی ما میتونیم حرکت داشته باشیم، تا سطح بعدی میتونه حرکت داشته باشیم. و به نظر من اگه بخواد چارت مسیر خودش رو واقعا عوض بکنه و دیدگاه بده به ما و بتونیم اولین حرکت صعودی این ارز رو داشته باشیم، به نظر من باعث این محدوده شکسته بشه. نقطه عطف چارت میتونه باشه و سقف 2052 باید شکسته بشه تا ما بخوایم یه تغییر روند رو، یه تغییر ترند رو داخل این چارت ببینیم. منظورم این که گفتم هنوز اون کف سازیه رو من ندیدم، اینه که هنوز من فکر میکنم این خط سفید رنگم بهتون بگم قیمتش رو 2037 یادداشت بفرمایید. این اگه بشکنم ما محدوده 2 رو خواهیم دید. محدوده 2 یعنی محدوده تقریبا 2 که نه 3، یعنی 3 تا 32 اینا به نظر من محدوده‌ای که خواهیم دید. به نظر من هنوز برای خرید، اگر اونایی که میخوان خرید کنن و سرمایه گذاری بکنن عجله نکنن. من تو ویدیو قبلی هم گفتم من 12 تا میم کوین رو که احتمال داره توی حرکت صعودی آینده بازار رشد بسیار خوبی داشته باشند رو معرفی کردم، لینکش رو قرار میدم، حتما از اون استفاده بکنید. حالا این همستر و داگز و کتس و اینا یه چند سرگردن از اونا پایین‌ترن، اونا دیگه
خب درسته اینا مارکت کپ های خیلی پایین دارن و اگر بخوان موفق بشن رشدهای خیلی خوبی خواهند داشت، ولی ما تو این ارزها بیشتر از $100 $200 نمیتونیم سرمایه گذاری بکنیم، چون موفقیت این ارزها در پاره از ابهامه و واقعا ریسکیه ولی ارزش خرید داره، ولی نه بیشتر از $100 $200 که بخوایم روی اینا سرمایه گذاری بکنیم. من اگه بخوام همستر رو بخرم که هنوزم نخریدم، من باید کفسازی رو ببینم. من احتمالاً اگر بخواد بیاد اینجا و بخواد این خط سیبیده رو بشکنه، یعنی چی؟ یعنی اگر کسی قصد خرید همستر داره، اول اینکه ما بایستی تو این محدوده بیاد به این محدوده سبز رنگ که محدوده 38 هستش، اینجا بیاد چیکار بکنه؟ این سفارش اینجا رو برداره، بعد بیاد خط سفید رو بشکنه. محدوده چی؟ 2043. دوستان دقت کنید، دوستانی که اگر میخوان بخرن یه مقدار از این ارز رو، ابتدا بیاد اینجا، یعنی محدوده 38 تا 39، یعنی این باکس سبز رنگ رو برداره سفارشاتش رو، بعد بیاد دقیقاً این، من اینو بذار رنگش هم عوض کنم با پایینی متفاوت باشه، یعنی دقیقاً این مسیر خط در واقع قرمز رنگ ما رو دنبال بکنه، بیاد اینو برداره، این سفیده رو بشکنه. گفتم چی؟ 2043 هستش. تو بازگشت قیمت میتونه خوب باشه برای خرید که بیاد تو این محدوده‌ای که الان هست 41 42 چه اینا، بعد از اینجا حرکت بکنه بخواد بره. اینجوری ما میتونیم با ریسک بسیار کم شروع بکنیم به خرید کردن. این میتونه محدوده‌ای باشه برای خرید. اما اگر قیمت اومد این خط سفید پایین و شکست، دیگه شما بایستی تو محدوده C، یعنی 32 33 C بیاید خرید بکنید. اونم سعی کنید بازم این اتفاق رو اینجا ببینید، یعنی بیاد پایین بره بالا، انتقال سفارش رو انجام بده، بعد بیاد تو این محدوده خرید کنید بره، یعنی همچی حرکتی رو ببینید. بیاد یک بار دیگه به اون نقطه برگشتی، ما بهش میگیم MPL، ورداره توی RTM و بیاد دهانه رو تشکیل بده. به زبان RTMی داریم میگیم یعنی این سقف شکسته بشه. اوکی، تو بازگشت قیمت میتونیم خرید بکنیم. اوکی، مثلا محدوده 34 35 به این صورت. یعنی این استراتژی میتونه به شما کمک بکنه که یک مقدار از ریسک شما کم بشه، چون این ارزها به اندازه کافی برای خودشون ریسک خواهند داشت. اما نقطه فروش به نظر من اولین نقطه فروشی که میتونه باشه، یعنی اونایی که اگه میخوان واقعا طولانی نگه دارن این ارز، با توجه به اینکه مارکت کپ 269 میلیونی داره، به نظر من مارکت کپ 1 میلیارد میتونه اولین تارگتی باشه که براش میشه در نظر گرفت. خب اگه بخوایم بر اساس مارکت کپ 1 میلیاردی براش تارگت در نظر بگیریم، این محدودهای قیمتی به نظر من تارگت هایی که به نظر من باز میتونه همون 1 سنت به نظر من تارگتیه که میشه برای همستر در نظر گرفت. 640 میلیون دلار میشه مارکت کپش، میشه محدوده مثلا 1.5 سنت، مثلا 1.5 سنت یا 2 سنت دیگه. حد اکثر به نظر من اولین محدوده هاییه که میشه همین سقف قیمت اینجا به نظر من اولین تارگت هایی میتونه داشته باشه. یعنی این محدوده این محدوده خوبی میتونه باشه برای اولین محدوده برای فروش، برای اون اولین سیو سودی که بخواید انجام بدید. اگه بخواید خیلی خیلی طولانی مدت نگه دارید، به نظر من تا محدوده 3 هم میتونه، در واقع 3 سنت 2 سنت 3 سنت میتونه، یعنی مارکت کپ 2-3 میلیارد دلار، یعنی این محدوده میتونه محدوده‌ای باشه که این، یعنی اینجاها میتونه قیمتایی باشه که بتونه در طولانی مدت بهش برسه. اینا همه بستگی داره که تیم همستر چجوری در واقع رفتار بکنن و بازار بخواد چطوری حرکت بکنه. و همونجوری که به شما گفتم اینجور ارزها بیشتر از 100 الی 200 دلار روش سرمایه گذاری نکنید، و چون ارزهایی هستن ریسکی، هنوز مشخص نیست که چقدر میتونه
موفق عمل بکنه. این محدودهای قرمز رنگی هم که من دارم بهتون میگم محدودهایی هستن که بین اینا اصطلاحاً پاز وجود داره. پاز یعنی که اینجاها میتونه قیمت به راحتی حرکت بکنه و من اعداد اینا رو هم اعلام میکنم که داشته باشید. اولین محدوده 2052، دومین محدوده 2056، سومین محدوده 2061 و آخرین محدوده سقفش 2073 هستش. اینا محدودهای عرضه و مقاومتی هستن و فضای بین این فضاها میتونه قیمت به راحتی بین فضاها حرکت بکنه که تعریف واقعی پاز هم به این منظور هستش. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. اگر کاربر جدید دنیای ارز دیجیتال هستی، اگر اطلاعات کافی از این بازار نداشته باشی، کل سرمایه‌ت رو از دست میدی و نهایتا میگی ارز دیجیتال به درد نمیخوره و میذاریش کنار. اوکی، پس باید اطلاعات کافی از این بازار داشته باشی. پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال میتونه به شما کمک بکنه. دنبال خرید دوره برای آموزش ارز دیجیتال نباشید. این پلیلیست میتونه به صورت کامل هر آنچه که شما لازم داری از کلاهبرداری که از دنیای ارز دیجیتال انجام میشه که بسیار مهمه، باید اونا رو بشناسی، و هر آنچه که شما نیاز دارید از کیف پول و صرافی و الی آخر همه چی و هر آنچه که شما نیاز دارید و اونجا میتونه بهشون در اختیار شما قرار بده به صورت رایگان. پلیلیستش رو هم این بالا براتون قرار میدم، هم در قسمت توضیحات لینکش رو قرار میدم. امیدوارم که بتونه به شما کمک بکنه. روز خوش، روزگارتون طلایی.